امشب شب رحلت جان گرازه، ببخشید تاق بازه. امشب شب رحلت کی بود آقا؟ این شب رحلت کی بود؟ ما یه ساعت داریم میخوریم هیچ کم ندا رو به ما نمیده داستان چیه؟ شب رحلت امام راحله، امام راحله ها. امشب میخوام برم تو بیابون دلاتونا، همون جا که تنها شترش مقام عظمای ولایته ها. گوشه نشسته داره گریه میکنه یعنی میخنده. داستان انتخابات رو میخوام برات بگم امشب. انتخابات میگی دل آدم رو ریش میکنه، ریش آدم و دل اینه، ریش آدم و دل میکنه. آخه این چه انتخاباتی بود؟ عضما بریز، عضما بریز، عشقاتو مثل بارون بریز، مثل بارون بریز. میگن بارون مظهر دلتنگیه. ببین انتخابات با دل مقام عضما چیکار کرده که داره برف میاد. عضما 4 تا کاندید انتخاباتی رو دیده کرده تو 4 لیتری گذاشته جلوش. ببین کاندیدامون هم کاندید نیستن ها. اگه کاندید نبودم کاندید دیدم. دیدم 4 جهت اصلی این بابا مافنگی رو گرفتن. هر کی میکشه طرف، هر کی میکشه طرف. یکی گوششو میپیچونه، یکی ریششو میچلونه، یکی دلشو میسوزونه. اصلا آقا انتخاباتو ولش کن، اونو بده دست مقام عظما، خودش هست. امشب شب رحلت امامه. دلم نیومد یه خاطره برات نگم با امام. شب رحلت رفتم جلو مقام عظما، سیخ واسطادم، گفتم خبرداری امام از دنیا رفت. 2 دستی دستشو کوبید تو سرش، گفت آخه علت مرگش چی بود؟ گفتم بابا اون فلک زده علت زندگیش معلوم نبود، چه برسه به مرگش. همه به خاطر امام. علیه امام رپت پتو، رپت پتو، امام پتو، من نه پتو، رپت پتو پتو پتو، دیش دارا دام دارام دارام، دادی را دارام دام دارا دام. تو بیا با هم من نیام با هم، تو دیم دارام من